کاف پیش کو تا پیش تو کتو بادو پیش بن کتب وقفا کتب با زبر با شین زبر شا بشا رادو پیش رن بشر وقفا بشر سین پیسو را پیش رو سرو رادو پیش رن سرور وقفا سرور قاف زبر قا سین زبر سا قسا میم دو پیش من قسم وقفا قسم